فصل 15 قرون وسطا. فرق است میان راه را تا نیمه رفتن با راه خطا رفتن. یک هفته گذشت و از آلبرتو کناکس خبری نبود. از لبنان هم کارت پستالی نرسید، اما صوفی و یوانا هنوز درباره کارتایی که در کلبه سرگرد یافتن صحبت می‌کردند. یوانا به عمرش انقدر نترسیده بود، ولی چون اتفاقی نیفتاد ترسش ریخت و دوباره غرق درس و تکلیف خانه و بدمینتون شد. صوفی نامه های آلبرتو را دوباره و سه بار خواند، در پی سرنخی میگشت که معمای هیلده را روشن کند. در ضمن نیز فرصتی بود که فلسفه کلاسیک را بهتر بفهمد. حالا دموکریتوس و سقراط، افلاطون و ارسطو را به خوبی از هم باز میشناخت. روز جمعه 25 مه در آشپزخانه غذا درست میکرد تا وقتی مادرش آمد شام حاضر باشد. این قرار هر جمعه ای آنها بود. امروز داشت سوپ ماهی و کوفته قلقلی و هویج میپخت. ساده و بی‌دردسر. بیرون باد میآمد. همانطور که ایستاده قابلمه را هم میزد بیرون را نگاه کرد. درختان قان چون ساقه های گندم تکان میخوردند. ناگهان چیزی به پنجره خورد. سوفی دوباره رو گرداند و دید چیزی به شیشه چسبیده. یک کارت پستال بود. روی آن از پشت شیشه خوانده میشد: هیلده مولر کناک، توسط صوفی آمونسن. انتظار چیزی از این قبیل داشت. پنجره را باز کرد و کارت را برداشت. یعنی باد آن را از لبنان تا اینجا آورده بود. تاریخ این کارت هم 15 ژوئن بود. صوفی قابلمه را از سر اجاق برداشت و پشت میز آشپزخانه نشست. روی کارت نوشته بود: هیلده عزیز، نمیدانم وقتی این کارت را میخوانی هنوز جشن تولدت خواهد بود. امیدوارم که اینطور باشد. یا دست کم خیلی دیر نشده باشد. طول یک یا دو هفته برای صوفی همانی نیست که برای ماست. من برای شب اول تابستان خانه خواهم بود. آن وقت هیلده، ساعتها با هم روی نیمکت تا به باغ مینشینیم و دریا را تماشا میکنیم. خیلی حرف داریم با هم بزنیم. قربانت پدر، که گاه از کشمکش هزار ساله یهودیان و مسیحیان و مسلمانان بسیار افسرده می شود. پیوسته به خود می گویم این هر سه دین از ابراهیم سرچشمه گرفتند، پس ظاهراً خدای واحدی را می پرستند. ولی هابیل و قابیل در اینجا هنوز از کشتن یکدیگر دست نکشیدند. پی نوشت: سلام مرا به صوفی برسان. طفلک هنوز نمی داند این چیزها چه ربطی به هم دیگر دارد، ولی تو شاید می دانی. صوفی از خستگی سرش را روی میز گذاشت. یک چیز مسلم بود. اصلا سر در نمی آورد این چیزها چه ربطی به هم دارد. ولی هیلده لابد می داند. اگر پدر هیلده از دختر می خواهد به صوفی سلام برساند، این یعنی هیلده او را می شناسد. حالان که صوفی درباره هیلده چیزی نمی داند. ماجرا خیلی پیچیده بود و صوفی باز رفت سراغ آماده کردن شام. کارت پستال خود به خود چسبیده به پنجره آشپزخانه. این را میگویند پست هوایی. قابلمه را تازه روی اجاق گاز گذاشته بود که تلفن زنگ زد. نکند پدر باشد. چقدر دلش میخواست پدرش از سفر میآمد و دختر اتفاقات چند هفته اخیر را برایش تعریف میکرد. ولی این لابد یواناست یا مادر. صوفی گوشی را برداشت، گفت: صوفی آمونسن. صدایی گفت: منم. صوفی یقین کرد که اول پدرش نیست. درسانی صدا صدای مرد است و سوم این صدا را قبلا هم شنیده است. جناب عالی؟ آلبرتو. اوه. صوفی زبانش بند آمد. صدا را شناخت. این همان صدای ویدیوی آکروپولیس بود. حالت خوبه؟ بله بله. از این پس دیگر نامه‌ای به دستت نخواهد رسید. من جسارتی نکردم. باید همدیگر را ببینی. فوریت دارد. میفهمی؟ چطور؟ پدر هیلده دارد حلقه را تنگ میکند. چگونه؟ از همه جوانب صوفی. ما باید با هم کار کنی. چطوری؟ تا داستان قرون وسطا را نشنوی نمیتوانی کمک چندانی بکنی. ما باید رنسانس و قرن 17 را بررسی کنیم. بارکلی چهره ی کلیدی است. این همون کسی است که در قاب عکس کلبه سرگرد بود؟ خودش است. کشاکش واقعی شاید بر سر فلسفه این مرد باشد. جوری حرف میزنید که انگار جنگی در پیش است. بهتر است بگویم نبرد اراده هاست. باید توجه هیلده را جلب کنیم و پیش از آن که پدرش به لیلسن برسد، دختر را هم دست خود سازیم. من اصلا سر در نمی آورم.
شاید فیلسوف ها بتوانند چشمت را باز کنند. فرارمان فردا ساعت 8 صبح در کلیسای سن ماری. تنها بیا فرزندم. صبح به آن سودی؟ تلفن تقی کرد. الو؟ گوشی را گذاشته بود. صوفی دوید سوی قابلمه. نزدیک بود سوپ ماهی سر برود. کلیسای سن ماری؟ کلیسای سنگی قدیمی قرون وسطا که این روزها فقط برای کنسرت و مراسم ویژه به کار می رفت و در تابستانها گاه به روی جهانگردان باز می شد، ولی شب که درهایش رو باز نمی گذارن. پیش از آن که مادرش به خانه بیاید، صوفی کارت رسیده از لبنان را کنار سایر چیزهای آلبرتو و هیلده نهاده بود. پس از شام به خانه یوانا رفت. دوستش در را که باز کرد، صوفی بی مقدمه گفت باید قراری بگذاریم، و دیگر چیزی نگفت تا به اتاق خواب یوانا رسیدند و در را بستند. صوفی ادامه داد قضیه قامز است. اوه، حرفت را بزن. میخواهم به مادرم بگویم که امشب پیش تو میمونم. اوه چه خوب. ولی این چیزی است که به او میگویم. در واقع باید جای دیگری بروم. چه بد. اسم پسرک چیست؟ نه، پسری در کار نیست، مربوط به هیله است. یوانا سوت ملایمی کشید و صوفی با قیافه جدی در چشم او نگریست. گفت من امشب میایم اینجا، ولی ساعت 7 صبح یواشکی میروم. تا برگردم باید هوایم رو داشته باشی. و کجا میروی؟ چه در سر داری؟ متاسفم، نمیتوانم بگویم. ماندن پیش یوانا هیچ وقت مسئله ای نبود. ای بسا برعکس. گاهی صوفی احساس میکرد مادرش انگار بدش نمیآید خانه را در بست در اختیار داشته باشد. از خانه که بیرون میآمد، مادرش فقط گفت برای صبحانه که میایی ها؟ صوفی گفت اگر نیامدم میدونی که کجا. این رو برای چه گفت؟ تنها نقطه ضعف همین بود. بیتوته ی صوفی مانند دفعه‌های پیش تا دیر وقت شب به وراجی گذشت. این بار تفاوت تنها هم بود که وقتی حدود 2 بعد از نیمه شب بالاخره توانستند بخوابند، صوفی ساعت شماطه‌دار را روی 6:45 میزان کرد. 5 ساعت بعد صوفی صدای زنگ ساعت را خاموش کرد و یوانا دمی لای چشمش را گشود. به زمزمه گفت مواظب باش. لحظه ای بعد صوفی در راه بود. کلیسای سن ماری در حاشیه قسمت قدیمی شهر بود. 10 کیلومتری با آنجا فاصله داشت، ولی صوفی با اینکه چند ساعت بیشتر نخوابیده بود کاملا سر حال بود. نزدیک ساعت 8 دم در کلیسای سنگی کهن ایستاده بود. در سنگی را هل داد، قفل نبود. درون کلیسا ساکت و آرام و بسیار کهنه بود. از خلال شیشه های رنگین پنجره پرتو آبی رنگی به داخل می تراوید و به ذرات ریز غبار شناور در هوا نور می پاشید. ستون های تنومند غبار اینجا و آنجا در کلیسا به چشم می خورد. صوفی در وسط شبستان روی نیمکتی نشست و به صلیب تیره رنگ کهنسالی در محراب دیده دوخت. چند دقیقه گذشت، ناگهان ارگ بزرگ کلیسا به صدا درآمد. صوفی جرأت نداشت به آن نگاه کند. آهنگ قدیمی احتمالاً از قرون وسطا بود. دوباره سکوت شد. صدای پایی از پشت سر شنید. نگاه کند. تصمیم گرفت چشم از صلیب بر ندارد. صدای پا از کنار او گذشت. از راه رو بالا رفت و هیکلی پوشیده در ردای قهوه‌ای راهبان به چشم آمد. راهبی تازه در آمده از قرون وسطا. صوفی می توانست قسم بخورد. دست پاچه بود، ولی نه آنقدر که عقلش کار نکند. راهب به محراب که رسید نیم چرخی زد و از منبر بالا رفت. به دسته این منبر تکیه داد. پایین به صوفی نگریست و خطاب به او به لاتین گفت متاسفانه اینجاشو نمیتونم بخونم. صوفی بی اختیار داد زد درست حرف بزن بابا. صدایش در فضای کلیسای سنگی پیچید. با اینکه یقین داشت راهب کسی جز آلبرتو کراکس نیست، از فریاد خود در این عبادتگاه مقدس پشیمان شد. ولی عصبی بود و آدم عصبی از منهیات آرام می‌یابد. آلبرتو مثل موقعی که شیش‌ها می‌خواهند مردم را در کلیسا بنشانند دست بالا برد. گفت قرون وسطا در ساعت 4 شروع شد. صوفی دیگر از زبانی نبود، ولی احساس حماقت می‌کرد. پرسید قرون وسطا در ساعت 4 شروع شد؟ بله، حدود ساعت 4 و بعد ساعت 5:06:07 شروع شد. اما زمان گویی بی حرکت ایستاده بود و 8:09:10 شد. ولی هنوز قرون وسطا بود. متوجهی؟ شاید فکر کنی دیگر هنگام آن بود که روز تازه‌ای سر رسد. آره می فهمم منظورت چیست.
ولی هنوز یک شنبه است. رشته‌ای بی پایان از یک شنبه های آزگار و ناچار نوبت 11 و 12 و 13 می رسد. این دورانی است که ما آن را گوتیک الیا می خوانیم و کلیساهای جامع بزرگ اروپا در این زمان ساخته شدند. آنگاه حوالی ساعت 14 یعنی 2 بعد از ظهر بانگ خروس بلند می شود و قرون وسطای انتها ناپذیر رو به پایان می رود. صوفی گفت: پس قرون وسطا 10 ساعتی طول کشید. آلبرتو سر خود را از میان کلاه نیمتنه جامعه روحانیش بیرون آورد و حاضران را که فقط یک دختر 14 ساله بود برانداز کرد. اگر هر ساعت را یک قرن حساب کنیم، بله، و میتوان پنداشت که عیسی در نیمه شب به دنیا آمد و پول سفرهای رسالت آمیز خود را درست پیش از ساعت 1:30 بامداد آغاز کرد و یک روز بعد هم در روم درگذشت. حدود 3 بامداد کلیسای مسیحی کم و بیش تحریم شد، ولی در 313 بعد از میلاد یکی از ادیان پذیرفته امپراتوری روم گردید. این در زمان فرمانروایی امپراتوری قسطنطنین بود. امپراتور مقدس خود سالها بعد در بستر مرگ تعمید یافت. از سال 380 مسیحی دین رسمی سراسر امپراتوری روم شد. مگر امپراتوری روم سقوط نکرد؟ تازه داشت فرو می‌ریخت. ما در برابر یکی از بزرگترین تحولات تاریخ فرهنگی قرار داریم. در قرن 4 روم از 2 سو به مخاطره افتاد. از سوی توسط بربرهای مهاجم از شمال و از سوی دیگر فروپاشی از درون خود. در 330 میلادی قسطنطنین کبیر پادتخت امپراتوری را از روم به قسطنطنیه، شهری که خود در دهانه دریای سیاه بنا نهاده بود، منتقل کرد. بسیاری شهر تازه را روم ثانی خواندند. در 395 امپراتوری روم 2 بخش شد. امپراتوری غربی که مرکزش روم بود و امپراتوری شرقی که پایتخت آن شهر جدید قسطنطنیه بود. روم را بربرها در 410 تاراج کردند و در 476 امپراتوری غربی یک سره از بین رفت. امپراتوری شرقی تا سال 1453 که ترک ها قسطنطنیه را گرفتند، کشوری مستقل باقی ماند. و نام شهر به استانبول مبدل شد؟ درست است. استانبول آخرین نام آن است. تاریخ دیگری که باید به خاطر بسپاریم 529 است. این سالی است که کلیسا آکادمی افلاطون را در آتن بست. فرقه بندیکتین نخستین طریقه بزرگ رهبانی در همین سال وجود یافت. بدین ترتیب سال 529 نمادی شد از چگونگی سرپوش نهادن کلیسای مسیحی بر فلسفه یونانی. از آن پس آموزش و پرورش، اندیشه و مکاشفه به انحصار دیر و صومعه درآمد. ساعت به سوی 5:30 می رفت. صوفی کم کم متوجه شد مقصود آلبرتو از این ساعت ها چیست؟ نیمه شب 0 بود. یکی بعد از نیمه شب 100 سال پس از میلاد مسیح. ساعت 6 600 سال پس از میلاد. و ساعت 14 1400 میلادی. آلبرتو ادامه داد: قرون وسطا در حقیقت به معنای دوره مابین دو عصر دیگر است. این اصطلاح در زمان رنسانس پیدا شد. دوران تیرگی. نام دیگر قرون وسطا به منزله شب طویل 1000 ساله‌ای بود که در میان دوران باستان و دوران رنسانس بر اروپا سایه افکند. اصطلاح قرون وسطایی حتی امروزه به مفهومی منفی در مورد چیزهای زیاد تحکم‌آمیز و نرمش ناپذیر به کار می رود. ولی مورخان بسیاری قرون وسطا را یک دوره 1000 ساله نشو و نما میپندارند. نظام تحصیلی برای مثال در قرون وسطا پدید آمد. نخستین مدرسه های راهبه ها در اوایل این دوره و مدارس کلیسایی در پی آنها در قرن 12 تأسیس شد. نخستین دانشگاه ها در حدود سال 1200 بنا گردید و رشته های تحصیلی درست مثل امروز در میان دانشکده های گوناگون تقسیم بندی شد. 1000 سال زمان واقعا درازی است. بله، خیلی طول کشید تا مسیحیت به توده ها رسید. در ضمن دولت‌های ملی گوناگون نیز در قرون وسطا پا گرفتند. شهرها و شهروندان و موسیقی مردمی و قصه‌های محلی پیدا کردند. اگر قرون وسطا نمی بود، افسانه‌ها و ترانه‌های ملی آنچه الان هست نمی بود. کسی چه می‌داند اروپا حتی چه می‌شد؟ ایالتی از امپراتوری روم، شاید. آوازه های کشورهایی چون انگلستان، فرانسه یا آلمان، همه از جرفای بیکران قرون وسطاست. ماهیان تابناک زیادی در گوشه و کنار این جرف نشنا می کنند. منتها ما همیشه آنها را نمی بینیم.
سناری، مورخ ایسلندی در قرون وسطا میزیست. قدیس اولاف، شارلمانی، رومئو و جولیت، جان دارک، آیوانهو، نیزن ابلق هملین و بسیاری شهریاران و شاهزادگان پرشکوه و پرتوان، شوالیه های دلاور و دختران محلقا، نقاشان ناشناس شیشه های رنگی پنجره ها و سازندگان خلاق ارک ها و تازه از راهبان از جنگاوران صلیبی یا از جادوگران آن زمان نامی نبردم. همینطور از روحانیون. درست است. راستی مسیحیت تا قرن 19 به نروژ نیامد. اغراق است که بگوییم کشورهای شمال اروپا همه یک باره به مسیحیت گرویدند. حتی وقتی مسیحیت به این دیار آمد، باورهای کفرآمیز قدیمی در زیر رویه مسیحی باقی ماند و بسیاری از این آداب پیشین در مسیحیت ادغام شد. برای نمونه در مراسم عید میلاد اسکاندیناوی هنوز هم سنت‌های مسیحی و سنت‌های نورس کهنه در هم آمیخته است و این مصداقی است از مثل قدیمی که میگوید پیوند زناشویی همسرها را شبیه هم می‌کند. آداب و رسوم باستانی به شکل مراسم مسیحی درآمد، ولی تردیدی نیست که مسیحیت رفته رفته فلسفه اصلی زندگی شد. برای همین است که اغلب گفته می‌شود قرون وسطا نیروی وحدت بخش فرهنگ مسیحی بود. پس همش تیره و تاریک نبود. قرن‌های اول پس از سال 400 به راستی زوال فرهنگی بود. در دوران رومیان فرهنگ باریده بود. شهرهای بزرگ با مجاری فاضل آب، حمام‌های عمومی، کتابخانه‌ها و معماری شکوهمند در همه جا دیده می‌شد. این فرهنگ در چند سده نخست قرون وسطا به کلی از میان رفت. همچنان بازرگانی و اقتصاد رو به قهقرا گذاشت. مردم قرون وسطا دوباره به مبادله کالا و داد و ستد پایاپای برگشتند. اقتصاد شکل فئودالی به خود گرفت. به عبارت دیگر گروهی کوچک اشراف قدرتمند مالک زمین بودند و رعیت‌ها جان می‌کندند تا نان بخور و نمیری به دست آورند. در سده‌های نخست جمعیت هم کاهش فراوان یافت. روم در زمان باستان بیش از 1 میلیون سکنه داشت، اما در سال 600 شمار ساکنان شهر به 40,000، یعنی بخش ناچیزی از جمعیت اصلی، تقلیل یافته بود. بدین ترتیب جمعیت نسبتاً معدودی باقی ماند و اینان در میان بازمانده بناهای عظیم و جلال و شکوه پیشین شهر پرسه می زدن. هر وقت به مساله ساختمانی نیاز داشتند، سراغ ویرانه های بیشمار شهر می رفتن. این البته مایه اندوه باستانشناس امروزی است که آرزو می کند ای کاش مردم قرون وسطا دست به ترکیب بناهای تاریخی کهن نمی زدن. ولی دیگر کار از کار گذشته. از نظر سیاسی دوران رومی ها در حقیقت در پایان قرن 4 به سر رسید. با این حال اسقف روم رهبر ارشد کلیسای کاتولیک رومی شد و عنوان پاپ یافت که در لاتین پاپ است و معنایش آشکار و رفته رفته پیروانش وی را جانشین مسیح در روی زمین پنداشتند. روم بدین ترتیب در بیشتر دوران قرون وسطا پایتخت مسیحیت بود، ولی پادشاهان و اسقفان دولت های نوپای ملی کم کم نیرومند شدند و برخی جرأت به خرج دادند و در برابر قدرت کلیسا ایستادند. گفتید کلیسا آکادمی افلاطون رو در آتن بست. یعنی فیلسوفان یونانی همه فراموش شدند؟ نه کاملا. پاره ای از نوشته های ارسطو و افلاطون شناخته بود، ولی امپراتوری روم به تدریج به 3 حوزه فرهنگی متفاوت تقسیم شد. در اروپای غربی فرهنگ مسیحی لاتینی داشتیم که پایتختش روم بود. در اروپای شرقی فرهنگ مسیحی یونانی با قسطنطنیه پایتخت آن. ولی شهر را اکنون به نام یونانی آن بوزانتیون می‌شناسند. به همین جهت صحبت از قرون وسطای بیزانسی در مقابل قرون وسطای رومی کاتولیک می‌کنیم. در ضمن شمال آفریقا و بخشی از خاورمیانه نیز جزء امپراتوری روم بود. این ناحیه در قرون وسطا به صورت یک فرهنگ اسلامی عربی زبان درآمد. پس از وفات محمد در 632 اسلام خاورمیانه و شمال آفریقا را فتح کرد. اندکی بعد اسپانیا هم جزء جهان فرهنگ اسلامی شد. مسلمانان مکه و مدینه و اورشلیم و بغداد را شهرهای مقدس خود خواندند. از نظر تاریخ فرهنگی جالب است بدانیم عرب‌ها شهر کهن هلنی اسکندریه را هم تصرف کردند. بنابراین بسیاری از علوم قدیمی یونان به مسلمانان میراث رسید. مسلمانان در طول تمام قرون وسطا در علومی چون ریاضیات، شیمی، ستاره‌شناسی و پزشکی تسلط داشتند.
امروز ما هنوز ارقام عربی را به کار می‌بریم. فرهنگ اسلامی در پاره موارد بر فرهنگ مسیحی برتری یافت. من می‌خواستم بدانم سر فلسفه یونانی چه آمد. می‌توانی رودی پهناور را در نظر آوری که چندی به سه جریان جدا منشعب شود و دوباره به شکل رود عظیم فراخی درآید. بله. در آن صورت می‌توانی دریابی فرهنگ یونانی رومی هم چگونه تقسیم شد. رومی کاتولیک در غرب، بیزانسی در شرق و اسلامی در جنوب و از طریق این سه فرهنگ زنده ماند. اگرچه زیاد ساده سازی است، ولی می توان گفت فلسفه نو افلاطونی در غرب رواج یافت، فلسفه افلاطونی در شرق و فلسفه ارسطویی در میان مسلمانان در جنوب. ولی چیزی از هر کدام در هر سه جریان وجود داشت. نکته مهم آن است که این سه شعبه رودخانه در پایان قرون وسطا در شمال ایتالیا باز به هم پیوستند. نفوذ اسلامی از اعراب در اسپانیا حاصل شد و نفوذ یونانی از یونان و از امپراتوری بیزانس و این آغاز رنسانس بود، تولد دوباره فرهنگ باستان. فرهنگ باستان به تعبیری از دوران تیرگی جان بدن برد.